ستاره است نترسه، هنرمند نترسیه، بیباکه، هر حالتی، هر تکنیکی، هر جور خوندنی رو از لیلا جان میخواستم، دست و بال من باز بود برای آهنگسازی توی رنج های مختلف، دست من باز بود تحریرهای ایرانی، تحریرهای پاپ، دوباره دست من باز بود. فکر میکنم هر آهنگساز و هر پرودوسری خیلی خوشحال خواهد بود اگرم کار نکرده با لیلا جان کار کنه، خیلی خوشحال باید باشه که خواننده‌اش بتونه اینقدر انعطاف پذیر باشه برای هر تکنیکی و اجرای هر کاری. آلبوم لیلا که از طریق کمپانی MZM ارائه شده به نام ماه من بود که آلبوم موفق سال گذشته بود. به احتمال خیلی زیاد با هم دیگه بازم کار خواهیم کرد، امیدوارم که بازم با هم دیگه کار بکنیم، این تجربه آخر نباشه. فکر کنم هر دوتامون خیلی تجربه خوبی داشتیم، یعنی لیلا و خانوادهش شدن خانواده من بعد از این ماجرای این آلبوم ماه من، و فکر میکنم که حالا با هم دیگه کار در پروژه های مختلف با هم یه همکاری داشته باشیم. ماه من قصه نخور، زندگی جزر و مد داره، دنیامون یه عالمه، آدم خوب و بد داره. ماه من قصه نخور، همه که دشمن نمیشن، همه که لیلا همیشه سعی دارد سبک‌های مختلف را اجرا کند و در کارنامه هنری خود ثبت نماید. طی این سالها آلبوم‌های بسیاری با انوشیروان روحانی، سیاوش قمشی و اکثر آهنگسازان قدیمی و جدید دنیای هنر کار کرده و یکی دیگر از آلبوم‌های موفق او به نام Land of Harmony نام دارد که به زبان‌های مختلف و لهجه‌های مختلف خوانده می‌شود. یکی از آلبوم‌های خیلی موفق آلبوم Planet of Harmony بود که به زبان‌های مختلف و لهجه‌های مختلف ایرانی خونده بودم. آلبوم بسیار خوب و موفقی بود و اصولا من خیلی دوست داشتم که کارهای متفاوتی بکنم، به خاطر همین با آهنگسازا و شاعرای بسیار خوبی کار کردم، مثل آقای انوشیروان روحانی، مثل سیاوش قمشی عزیز، آقای شوبرت آواکیان خیلی با هم همکاری داشتیم، آقای فرید زولان، صادق نوجوکی، تمام شاعرها و آهنگسازای بسیار خوب تقریبا من باشون همکاری داشتم، آقای منوچهر چشم‌آذر، خیلی‌ها واقعا همه هنرمندای خوبی که اینجا فعال بودن من باشون همکاری کردم و آلبوم‌های بسیار خوبی به بازار ارائه دادم که فکر می‌کنم که در اون مدت زمان کمی که شاید مثلا 14-15 سالی که من در آمریکا بودم خیلی هم فعال بودیم من و فریبا، چون تقریبا سالی یکی دو تا نوار جدید، شیدی جدید به بازار ارائه میدادیم، با اینکه خب برنامه‌های زیادی در سرتاسر دنیا داشتیم، ویدیوهای جدید داشتیم، ولی خیلی فعال بودیم و خیلی به کارمون علاقه‌مند و عاشقانه این کار رو انجام میدادیم، چون آدم تو عاشق نباشه نمیتونه انقدر کارو به این صورت به این سرعت انجام بده و هنوزم روی پای خودش باشه و ادامه بده به کارش. بدرونی که هر روزان
اگر نه نوجوان مردی نفس در سینه میگیره. تو ای آزاد ایران که چون دریا خروشان، تو که با زن میجنگی بدون پاینده میمانی. بدون ایران نمیمیره. آلبوم جدید لیلا نیز مانند کارهای گذشته‌ای که ارائه داده با ملودی‌های بسیار جدید و متفاوت که تلفیقی است از موسیقی مدرن و کلاسیک ایرانی به سبک فیوژن که به زودی ارائه خواهد شد. عاشقان نوروزتان پیروز باد، عاشقان هر روزتان نوروز باد، عاشقان خوشید و ماه وقتتان چون چراغ عشقتان افروز باد، کامتان شیرین و رنگین خالتان، عاشقان دست من و دامانتان. یکی از خصوصیات سبک یا بهتر بگم صدای خانم فروهر این هستش که هم قدرت بالایی در اجرای آهنگ‌های اصیل دارن ایشون و هم در اجرای آهنگ‌های پاپ. شاید اینجوری به نظر برسه که اگر کسی توانایی اجرای موسیقی اصیل رو داره خیلی راحت بتونه پاپ رو هم اجرا بکنه، درسته که اینجوری نیست. چون شما اگر از اون رنگ موسیقی اصیل یه مقدار پا رو فراتر بذارید و به در اجرای آهنگای پاپ ازش استفاده بکنید، پاپ رو از اون شکل و شمایل خودش و از اون شیرینی که قرار داشته باشه در میارید. و این خواننده خانم فروهر یک سلیقه خاصی در اجرای هر دو سبکی دارن که خب خیلی مهمه، چون وقتی که شما آهنگ‌های اصیل رو اجرا می‌کنید باید توانایی یک سری ارزم بزرگ شما افت و خیزهایی رو در صداتون داشته باشید، یک کارهایی باید بکنید که بتونید شعر رو برسونید یا اون سبک رو رعایت کنید. بخوام تو هر دقیقا این رو خوب اجرا میکنم. یکی از تنها خواننده‌هاییه که واقعا میگم یکی از تنها خواننده‌هایی که توی برنامه لایف شما فالشی ازش نمیشنوید. جایگاه لیلا به نظر من جایگاه بسیار بزرگیه. یعنی ما خواننده هایی که امروز داریم که 30 سال 40 سال اینا دوام آوردن و به عنوان یک سوپر استار بودن، قدرشون رو واقعا باید بدونیم. متاسفانه توی کشوری زندگی میکنیم، یعنی از جایی میایم که قدر این خواننده ها نمیتونن، یعنی مردم نمیتونن عشقشون رو به این خواننده ها نشون بدن، که یه همچین اجازه ای رو اصلا ندارن یا این یه همچین شرایطی وجود نداره. خیلی سخته چیزی رو که تادی شب بود یادگاری سخولن شیو ببینی که دیگه دوستش نداری. خیلی سخته که نباشه هیچ جایی برای آشتی بی وفاش اون کسی که جونت
یک انسان بسیار از خود گذشته است. اگر کمکی ازش خواسته بشه که من بارها در عناوین مختلف در مسائل مختلف اینو مشاهده کردم و دیدم، اگر چیزی ازشون خواسته بشه با کمال خوشرویی و صمیم قلب در اختیار مثلا خواستارش میذاره، کارهای حرفه‌ای رو عرض میکنه.